چرا بعضی زنها ماها رابطه جنسی ندارن؟ بعضی زنها ماها با همسرشون هیچ رابطه جنسی ندارن، نه به خاطر اینکه دوست ندارن، بلکه چون یه چیزی توی دلشون خاموش شده، یه چیزی که هیچ وقت به زبون نمیارن اما توی سکوتشون داد میزنه. به نظرت اون چیز چیه که میتونه یک زن رو تا این حد از رابطه دور بکنه؟ حتما تو کامنت ها نظرتون رو برام بنویسید. سلام، مریم امیدیفر هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. چرا بعضی زنها ماها رابطه جنسی ندارن؟ بعضی وقتا مردا با تعجب میپرسن مگه میشه یه زن تو رابطه باشه ولی ماها رابطه جنسی نداشته باشه؟ و جواب اینه که نه تنها میشه، بلکه داره الان این مدت زیاد هم اتفاق میافته. از دید من که سالهاست با کلی زن و مرد صحبت کردم، دلایل زیادی پشت این ماجراست که گاهی اون زن خودش نمیدونه دقیقاً چی شده که میلش کم شده، ولی بدنش داره داد میزنه که دیگه جاش خالیه. حالا بیایید با هم قدم به قدم بریم جلو تا بفهمیم چی باعث میشه یه زن ماها یا حتی سالها دلش نخواد رابطه ای داشته باشه. رابطه جنسی برای زنها از ذهنشون شروع میشه، نه از بدنشون. یکی از دوستانمون میگفت وقتی شوهرم وسط روز یک پیام به من نمیده، یه جمله قشنگ نمیگه، نباید انتظار همراهی داشته باشه. زنها برای اینکه توی رابطه جنسی همراه شن، اول باید ذهنشون گرم بشه. وقتی مردی تمام روز بهش بی‌توجهه، وقتی یک کلمه محبت آمیز نمیشنوه، چطور باید شب با میل و اشتیاق بره سمتش؟ برخلاف تصور خیلی از مردا، زنها با لمس شروع نمیشن، با دل شروع میشن، با حرف شروع میشن، با یک نگاه محبت آمیز شروع میشن. اینو یادت باشه، چون کلید خیلی از سردی‌های جنسی همینجاست. خستگی مزمن قاتل خاموشی میل جنسی زناست. یه خانومی میگفت از صبح تا شب بدو، بچه، خونه، خرید، غذا، شب فقط میخوام بخوابم. حتی صدای شوهرم رو هم نمیخوام بشنوم. ببین، خستگی فقط جسمی نیست. زنها یه خستگی ذهنی دارن که خیلی وقتا از جسمیشون سنگین تره. اگر زن احساس کنه همه چی گردن خودشه و هیچ حمایتی نیست، کم کم دلمردگی میگیره و اون دلمردگی اولش قربانیش همون میل جنسیه. برای همین گاهی لازمه مرد نقش یک پارتنر خوب رو بازی بکنه، نه فقط شریک زندگی، بلکه شریک کارای روزمره هم باشه. اگر به موضوع شناخت زنان علاقه‌مندین، یک پلیلیست کامل و کاربردی براتون آماده کردم. بعد از دیدن این ویدیو میتونید برید سراغش رو ببینید. لینک رو هم براتون در انتهای ویدیو، همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. تکرار یک نواخت خاموش کننده لذته. یکی از آقایون توی مشاوره میگفت همیشه همون جوری که همیشه هست میخوام. همین جمله رو خودت بشنو. اگر همیشه یک مدل، یه زمان، یه مکان، بدون عشق بازی و هیجان، خب زن کم کم احساس میکنه یه وظیفه است، نه یک دل خواستنی. یکی از خانوما میگفت انگار دارم طبق برنامه انجام وظیفه میکنم، دیگه برام هیجان انگیز نیست. وقتی رابطه تبدیل به یک روتین تکراری میشه، از اون چیزی که باید باشه فاصله میگیره. زن نیاز داره
غافلگیر بشه، متفاوت لمس بشه، متفاوت دیده بشه. رابطه جنسی خوب یعنی رابطه ای که همونقدر که برای مرد هیجان انگیزه برای زن هم باشه. اگه تا اینجای ویدیو برات مفید بود لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو یادتون نره یه پیام قشنگم برام بذارید که کلی خوشحال میشم. برای نکات بیشتر و حرفای صمیمیتر حتما توی این اینستاگرام هم دنبالم کن که لینک رو براتون گذاشتم. بالا هم لینک رو میتونید ببینید. دلخوریای ریز ولی موندگار. یه خانمی گفت یه شب یه جمله گفت که هنوزم میسوزم. هر بار میاد سمتم اون جمله میاد جلوی چشمم. مردا خیلی وقتا فکر میکنن دعوا تموم شده، همه چی تموم شد، اما زنا زخمشون رو نگه میدارن، نه از سر کینه بلکه چون حافظه عاطفیشون عمیقه. اگه زن دلخور باشه بدنش همکاری نمیکنه، حتی اگر به زبون بیاره بخشیده ممکنه ته دلش هنوز زخمش تازه باشه. پس اگه دیدی زن سرد شده به خودت رجوع کن، ببین کجا زخمیش کردی. احساس بی‌ارزشی وقتی زن خودشو فراموش میکنه. یکی از دوستانمون میگفت از وقتی بچه دار شدیم دیگه حس نمی کنم زنم، فقط یه مادر شدم. خیلی از زنها بعد از بچه دار شدن یا حتی فقط با گذر زمان و مشغله های زندگی کم کم خودشون رو فراموش میکنن. حس میکنن دیگه زیبا نیستن، دیگه خواستنی نیستن. وقتی زنی خودش رو دوست نداشته باشه سخت میتونه رابطه ای رو بخواد. مرد باید بلد باشه زن رو ببینه، تحسینش کنه، تعریفش کنه، نه فقط برای ظاهر، برای همه زیبایا و همه تلاشاش. پایان ویدیو حتما یه نگاهی به پلیلیست درک زن و مرد بندازید. پر از ویدیوهای کاربردیه که میتونی بسته به نیازت انتخابشون کنی و ببینی. لینک رو در قسمت دیسکریپشن و همینطور در پایان ویدیو براتون گذاشتم. سری بزنید و حتما نظرتون رو برام بنویسید. خیلی برام مهمه بدونم کدوم بیشتر به دلت نشست. شما تا کمی فکر بکنید من هم کمی نوشیدنی میخورم. رابطه بدون لذت دافعه میسازه. یه خانومی میگفت هیچ وقت نشد به فکر لذت من باشه. همیشه رابطه براش تموم شدن خودش بود. متاسفانه هنوز خیلی از زنها تجربه لذت واقعی از رابطه رو ندارن و وقتی این تکرار بشه بدنشون شرطی میشه که رابطه یعنی بدون لذت، یعنی اجبار، یعنی فقط همراهی بدون احساس و نتیجه. سردی و دوری میاره. مردی که بلده گوش بده، سوال کنه، لمس درست رو بلد باشه، شنونده خوبی باشه، میتونه زن رو هم به اوج برسونه و هم عاشق ترش بکنه. زن وقتی لذت ببره خودش مشتاقتر میشه. مشکلات جسمی و هورمونی. یکی از آقایون میگفت خانمم بعد از زایمان دیگه هیچ وقت مثل قبل نشد. تغییرات هورمونی بعد از زایمان در دوران شیردهی یا یائسگی ممکنه میل جنسی زن رو تحت تاثیر قرار بدن. اما نکته مهم اینه که اینا پایان نیستن، فقط نیاز به آگاهی و صبر داره. یه زن اگر احساس امنیت، درک و حمایت رو ببینه توی هر مرحله از زندگیش میتونه دوباره متصل بشه به میل جنسیش، به خواستنش، به زن بودنش. پس به جای سرزنش باید کمکش کرد بفهمه چی داره اتفاق میفته. اجبار، وظیفه یا فشار خاموش کننده میل جنسی. یکی از دوستانمون میگفت هر وقت رابطه داریم حس میکنم باید
انجامش بدم، چون اگه نه قهر میکنه. هیچ کس توی فضای اجبار نمیتونه لذت ببره. وقتی زن حس کنه انتخابی نداره، وقتی فکر کنه اگه نخواد آرامش خونه به هم میریزه، بدنش واکنش نشون میده. فشار مستقیم یا غیر مستقیم مرد باعث میشه زن عقب بکشه. رابطه جنسی باید از دل بخواد، نه از ترس یا اجبار. هیچ وقت با اجبار عشق ساخته نمیشه. حالا بیایید از تمام صحبتایی که امروز کردم یه جمع‌بندی داشته باشیم. رابطه جنسی یه آینه است. اگه توش عشق و صمیمیت باشه تصویرش قشنگه، اگه نه فقط سایه میبینی. زنها وقتی دیده و درک بشن خودشون با دل وارد رابطه میشن. اگه مدتیه زن زندگیت نمیخواد، به جای توقع ببین چی دلش رو زخمی کرده. اگه ویدیو برات مفید بود ساب و زنگوله رو بزن، یه پیام قشنگم برام بذار و حتما تو اینستاگرام دنبال کن. خیلی دوستتون دارم.